Learn Persian with short stories. Hello my lovely friends, welcome back to Learn Persian or Farsi with Asad channel. Today we're going to read another short Persian story. In this video, I choose a classic and a very popular Persian short story that is Hasan Kachal. In English, Hasan the Bald. Kachal is bald, someone who has no hair. Step 1. Defining the new words. کرنا حسن کرنا را برداشت و در آن دمید. حسن کرنا را برداشت و در آن دمید. خرجین حسن خرجینش را برداشت و لاک پشت را داخل آن گذاشت. حسن خرجینش را برداشت و لاک پشت را داخل آن گذاشت. معما دیو گفت اگر معمای مرا حل کنی به تو اجازه می دهم بگذری. دیو is a demon or ogre. دیو گفت اگر معمای مرا حل کنی به تو اجازه می دهم بگذری. لاک پشت حسن لاک پشت را از خرجینش بیرون آورد و به دیو نشان داد. حسن لاک پشت را از خرجینش بیرون آورد و به دیو نشان داد. قلعه حسن به قلعه ای رسید که پر از گنج و جواهرات بود. دیوان جمع دیو singular دیوان plural دیوها. پادشاه دیوان از شجاعت حسن ترسید و فرار کرد. پادشاه دیوان از شجاعت حسن ترسید و فرار کرد. شپش دیو گفت این شپش سر من است و نشانش داد. نعره دیو نعره‌ای کشید که تمام قلعه لرزید. گنج حسن به گنجی بزرگ دست یافت که زندگیش را تغییر داد. As you know, you can find a free PDF of this story in my Patreon, and if you want to support me more, you can join in my Patreon. But you know that there is no obligation, but there is much appreciation. And if you want to learn Persian, I have a playlist for who wants to start learning Persian from scratch. You can click here and watch the videos. And if you don't want to miss my next videos, you can subscribe to the channel. Well, let's move on. Step 2. Read the story slowly. در روزگاری نه چندان دور پیرزنی با پسر کچل و تنبلی به نام حسن زندگی می کرد. حسن از صبح تا شب کنار تنور گرم می نشست و از مادرش غذا می خواست بدون آنکه کاری انجام دهد. مادرش از این وضعیت خسته شده بود و تصمیم گرفت راهی برای تغییر رفتار حسن پیدا کند. روزی به بازار رفت و چند سیب سرخ و آبدار خرید. سپس سیبها را از کنار تنور تا در خانه و حتی در کوچه با فاصله چید. وقتی حسن از خواب بیدار شد، چشمش به سیبها افتاد و هوس کرد آنها را بخورد.
از مادرش خواست سیب‌ها را به او بدهد. اما مادرش گفت اگر می‌خواهی سیب بخوری باید خودت بلند شوی و آنها را برداری. حسن برای خوردن سیب‌ها مجبور شد از جایش بلند شود و یکی یکی آنها را بردارد. آخرین سیب در کوچه بود. همین که حسن برای برداشتن آن بیرون رفت، مادرش در را پشت سرش بست و گفت تا وقتی کاری پیدا نکنی اجازه نداری به خانه برگردی. حسن که چاره ای نداشت با کمی آرد، یک تخم مرغ و کرنایی که مادرش به او داده بود راهی صحرا شد. در راه لاک پشتی را دید و آن را در خرجینش گذاشت. کمی بعد پرنده ای را که در شاخ و برگ درختی گیر کرده بود نجات داد و آن را هم در خرجینش قرار داد. هوا ابری شد و باران گرفت. حسن لباسهایش را در آورد، زیرش گذاشت و روی آنها نشست تا خیس نشوند. پس از باران لباسهای خشک خود را پوشید و به راهش ادامه داد. ناگهان دیوی بزرگ مقابلش ظاهر شد و با تعجب پرسید چرا خیس نشده ای؟ حسن با زیرکی پاسخ داد شیطان خیس نمی شود. دیو که فکر می کرد حسن شیطان است پیشنهاد داد با هم زور آزمایی کنند. دیو سنگی را با دست خرد کرد. حسن یواشکی آرد را از خرجینش درآورد. آن را فشار داد و نشان داد که پودر شده است. دیو ترسید و گفت بیا سنگ پرتاب کنیم ببینیم کدام دورتر می رود. دیو سنگی را پرتاب کرد که در فاصله دوری افتاد. حسن پرنده را از خرجینش آزاد کرد و پرنده پرواز کرد و ناپدید شد. دیو بیشتر ترسید و فرار کرد. حسن به قلعه‌ای رسید و در زد. صدای پرسید کیه؟ حسن گفت من شیطانم. تو کی هستی؟ صدا پاسخ داد من پادشاه دیوها هستم. حسن گفت به دنبالت می گشتم. پادشاه دیوها ترسید و گفت بیا زور آزمایی کنیم. پادشاه دیو شپش بزرگی را نشان داد و گفت این شپش سر من است. حسن لاک پشت را نشان داد و گفت این شپش سر من است. پادشاه دیو سنگی را خرد کرد. حسن تخم مرغ را له کرد و نشان داد. پادشاه دیو نعره‌ای کشید که حسن ترسید، اما کرنا را برداشت و در آن دمید. صدای کرنا پادشاه دیو را ترساند و او فرار کرد.
حسن وارد قلعه شد و باغی پر از طلا، جواهرات و خوراکی‌های خوشمزه یافت. چند روزی در آنجا ماند، سپس به ده بازگشت و مادرش را به قلعه آورد. مادرش برای او زنی گرفت و همگی به خوبی و خوشی زندگی کردند. Step 3. Read the story faster. در روزگاری نه چندان دور پیرزنی با پسر کچل و تنبلی به نام حسن زندگی می کرد. حسن از صبح تا شب کنار تنور گرم می نشست و از مادرش غذا می خواست بدون آنکه کاری انجام دهد. مادرش از این وضعیت خسته شده بود و تصمیم گرفت راهی برای تغییر رفتار حسن پیدا کند. روزی به بازار رفت و چند سیب سرخ و آبدار خرید. سپس سیبها را از کنار تنور تا در خانه و حتی در کوچه با فاصله چید. وقتی حسن از خواب بیدار شد چشمش به سیبها افتاد و هوس کرد آنها را بخورد. از مادرش خواست سیبها را به او بدهد، اما مادرش گفت اگر می‌خواهی سیب بخوری باید خودت بلند شوی و آنها را برداری. حسن برای خوردن سیبها مجبور شد از جایش بلند شود و یکی یکی آنها را بردارد. آخرین سیب در کوچه بود. همین که حسن برای برداشتن آن بیرون رفت، مادرش در و پشت سرش بست و گفت تا وقتی کاری پیدا نکنی اجازه نداری به خانه برگردی. حسن که چاره‌ای نداشت با کمی آرد، یه تخم مرغ و کرنایی که مادرش به او داده بود راهی صحرا شد. در راه لاک پشتی را دید و آن را در خورجینش گذاشت. کمی بعد پرنده‌ای را که در شاخ و برگ درختی گیر کرده بود نجات داد و آن را هم در خورجینش قرار داد. هوا ابری شد و باران گرفت. حسن لباسهایش را درآورد، زیرش گذاشت و روی آنها نشست تا خیس نشوند. پس از باران لباسهای خشک خود را پوشید و به راهش ادامه داد. ناگهان دیوی بزرگ مقابلش ظاهر شد و با تعجب پرسید چرا خیس نشدی؟ حسن با زیرکی پاسخ داد شیطان خیس نمی شود. دیو که فکر می کرد حسن شیطان است پیشنهاد داد با هم زور آزمایی کنند. دیو سنگی را با دست خرد کرد. حسن یواشکی آرد را از خورجینش درآورد، آن را فشار داد و نشان داد که پودر شده است. دیو ترسید و گفت بیا سنگ پرتاب کنیم ببینیم کدام دورتر می رود. دیو سنگی را پرتاب کرد که در فاصله دوری افتاد. حسن پرنده را از خورجینش آزاد کرد و پرنده پرواز کرد و ناپدید شد. دیو بیشتر ترسید و فرار کرد. حسن به قلعه‌ای رسید و در زد. صدایی پرسید کیه؟ حسن گفت من شیطانم. تو کی هستی؟ صدا پاسخ داد من پادشاه دیوها هستم. حسن گفت به دنبالت می گشتم. پادشاه دیوها ترسید و گفت بیا زور آزمایی کنیم. پادشاه دیو شپش بزرگی را نشان داد و گفت این شپش سر من است. حسن لاک پشت را نشان داد و گفت این شپش سر من است. پادشاه دیو سنگی را خرد کرد. حسن تخم مرغ را له کرد و نشان داد. پادشاه دیو نعره کشید که حسن ترسید، اما کرنا را برداشت و در آن دمید. صدای کرنا پادشاه دیو را ترساند و او فرار کرد. حسن وارد قلعه شد و باغی پر از طلا و جواهرات و خوراکی‌های خوشمزه یافت. چند روزی در آنجا ماند، سپس به ده بازگشت و مادرش را به قلعه آورد. مادرش برای او زنی گرفت و همگی به خوبی و خوشی زندگی کردند. Well guys, that was the story of Hasan Kachal. I hope you enjoy it. If you have a story which is similar to Hasan Kachal in your country, you can share them in comments with me. And if you have any questions, any suggestions, don't hesitate to write them in comments. By the way, I have Persian online classes. For more information, you can send email to
persian.by.asan@gmail.com. If you want to read more Persian short stories, you can choose one of these videos. بوس کله هاتون. I'm Asal. Thanks for watching. Love you. Bye.